تفنی فوق‌العاده ساکسسفول بود، فوق‌العاده. خیلی انسان خوشقلب و مهربون بود هوشنگ، خیلی فانلاور بود، همش از دیدار شدن باید از کمترین لحظه زندگیش بیشترین لذت رو ببره. فوق‌العاده به خانواده و فامیلیش عشق داشت و اینا در بچگی پدرشون رو از دست داده بودن و هوشنگ یه خود حالت پدری داشت برای اعضای خانواده‌اش. فوق‌العاده به مامانش میرسید، به خواهراش، به برادراش. من اصولاً برای اشخاصی که به پدر مادرشون خیلی اهمیت میدن و خیلی ازشون فکر میکنن فوق‌العاده رسپکت قائل هستم. هوشنگ یکی از اونها بود. خیلی دوست خوبی برای دوستاش بود. دوستاش میدونستن که اگه مشکلی براشون واقعا در زندگی پیش بیاد این هوشنگ هست که میتونه داشتون میلاد کنه. هوشنگ بعد از اینکه خیلی موفق شد، خیلی تو زندگی لاکچری زندگی میکرد، از ایرج خواست که بعد از تحصیلاتش در دانشگاه ایران برای ادامه تحصیلاتش برای مستر دیگری در آمریکا تمام مخارج تحصیلات ایرج رو میداد. تمام شرایط زندگی بسیار راحت برای ایرج فراهم کرد تا اینکه بالاخره ایرج رو پای خودش ایستاد. همینطور برای خواهرش هم خواست که بعد از تحصیلاتش بیاد آمریکا، تحصیلات عالیشو در آمریکا بکنه. برای اونم تمام شرایط که امکان داره واقعا برای خواهرش فراهم کرد. همینطور برای همه تک تک اعضای خانواده‌اش. بسیار مرد جنرس و گیوینگ بود، خیلی هم فانی بود، سنسیمر آنبلیویبل داشت. هوشنگ بعد از در مدت مثلا 20 سال آخر زندگیش بیمار شد، درست را لیور گرفت و خیلی سعی کرد که معالجه بشه ولی متاسفانه روز به روز بدتر و بدتر و بدتر شد. در 15 سال آخر زندگیش به خاطر بیماریش دیگه توانایی هندل کردن این بزنس های بزرگ رو نداشت. کم کم بزنس های یکی که فروخت، زندگیشو محدودتر کرد و روز به روز حالش بدتر شد، به طوری که در 10 سال آخر دیگه کاملا خونه‌نشین شده بود و بیمار بود. بالاخره این با بیماری انداب شد به این که هوشنگ در بیمارستان در سن 75 سالگی چشم از این جهان برداشت. میخواستم براتون یه توضیح بدم اینکه عشق و علاقه عجیبی بین هوشنگ و بچه‌های من بود، به خصوص شالیز. شالیز واقعا دختر دوم هوشنگ بود. در تمام این دورانی که هوشنگ در هاسپس بود، شبانه روز پیش هوشنگ بود، یعنی شب اونجا میخوابید. با اینکه دیدن هوشنگ در اون حالت خیلی بیمار و رنجور فوق‌العاده برای شالیز مشکل بود، برای هر کسی مشکل بود، ولی دست رو خودخواهی خودش گذاشت و فقط میخواست اونجا اون ساعتی که هوشنگ چشمشو باز میکنه و همش میگفت شالیز. تنها کسی که صدا میکرد شالیز بود. و واقعا من وقتی به شالیز نگاه میکردم این یه مادر به طرف بچه ریچ میکرد و نوازشش میکرد، آب به دهنش میذاشت، بهش حقوق میداد. واقعا شالیز جون I am so proud of you، من و دردت خیلی به پراود هستیم. امیدوارم که همه عموها و خاله ها و دایات در این دنیا یه نیستی مثل شالیز داشته باشن. خیلی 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 ازت ممنونم. و همچنین اینجا باید واقعا از ایرج خیلی قدردانی کرد، همونطوری که در دوران جوانیش هوشنگ به شدت ایرج رو سپورت و پروتکت کرد. ایرج هم در دورانی که هوشنگ داون میرفت بی نهایت پشت هوشنگ ایستاده بود، بی نهایت بهش کمک کرد، بی نهایت همراهش بود. از این نظر ایرج جان خیلی ازت تشکر میکنیم و به مفتخر هستیم. و همچنین از دوستای صمیمیش آقای هاشم حقانی و دوست دیگرش آقای جو شریفی که اینها در تمام دوران زندگی هوشنگ، از زمانی که هوشنگ در اوج بود تا زمانی که هوشنگ در هاسپس از این دنیا رفت، همیشه یار و همراه و
امیدوار هوشنگ بودن، بهش سر می‌زدن. واقعا آقای شریفی و آقای هاشم منصوری از صمیم قلبم ازتون تشکر میکنم از طرف خانواده منصوری و امیدوار هستم که همتون سلامت و خوشبخت باشید. ما همه از این دنیا خواهیم رفت و آرزوی من این است که قبل از اینکه ما از این دنیا بریم هممون پاک و پاکیزه بشیم، شسته بشیم بعد از این دنیا و بعد راحت از این دنیا بریم، نه بازرش رو هستیم. درود به همتون، تشکر برای بودنتون در اینجا. حالا حرف بسته آقای هاشم آجا حالا تو میخوای بزن بلند شما بگید، من میتونم بعد از شما حرف بزنم. سلام به همگی، خوش آمدید به یادبود هوشنگ. گفته‌های فهیم من تکرار نمی کنم. فهیم کاراکتر خصوصیات هوشنگ بلندتر صحبت هوشنگ پسر خصوصیات خصوصیات هوشنگ و فهیم جان خیلی واضح و اونجوری که من میخواستم بگم گفت. مرسی با از اینکه من تکرار نمی کنم. از نظر شخصیت، از نظر آقایی اینا، از نظر فامیل پرستی و دوستی و کاردرش و اینا تمام فهیم جان تکیل کرد. من و هوشنگ از زمان دبیرستان با هم آشنا هستیم. برمیگرده به اوایل 50 در شیراز و بعد از دبیرستان تهران هر کدوم فعالیت داشتیم. بعضی بیام آمریکا، بعضی از دوستان برن آلمان، بعضی دوستان اونجا کنکور میدن و توی هتلی به نام شجاعینو اول ناصر خسرو بود. 3 تا اتاق اینو گرفته بودیم در بس، بچه‌ها با هم بودیم، حال میکردیم و هر کسی آماده برای زندگی آیندهش میشد. دو تا هوشنگ داشتیم، یه هوشنگ جوان که روحشا 6 سال پیش فوت کرد و یکی هوشنگ منصوری. هوشنگ جوان آشپز ما بود، هوشنگ منصوری قمارباز بود. پول هنگفت از شیراز میمد، بعد مخارج ما خیلی سنگین بود. بعد وقتی برسید 10 تومن داریم، پولم نداریم. هوشنگ برو قمار کن پول بیار. بعد میره و همیشه خوشبختانه با پول میبرد. با 100 تا 200 تومانی برای اینکه 2 روز بار میره. بعد دیگه اون اومد آمریکا، من 1-2 سال بعد اومدم آمریکا و من بنا بود برم اوکلاهوما که خوشبختانه نرفتم. یه دهات از دهات ایران بدتر که دارشون میتونه. بعد بنا بود همونجا من برم هوشنگ زنگ زد گفت هاشم هیچ جا نمیرید میاد کالیفرنیا فقط. من وارد بودم کالیفرنیا. روز اول که رسیدیم پرون شب رفتیم رستوران رو کار میکرد. روز دوم یه ماشین 54 فورد خرید $50. شب اول رفتیم هالیوود. برگشت بود شب دوم ساعت 2 صبح رفتیم خونه خوابیدیم. بعد میگم هاشم بلند شو بریم رستوران. من خواستم تو برو. رفت اومد بعد گفت هاشم ببین چی اتفاق افتاد؟ چی کسی کشتی؟ گفت نه یکی تو به من زد. شب دوم یکی زده بود به ماشینش. شب سوم ساعت 2 داشتیم رفتیم خونه دوباره تو هوت اونیو تو این پومونا. دیدم یک شوفر مستی داره این ماشین زیگزاگ اینجوری میاد و مثل به ما هم میخوره. اومدیم رو رد کرد. آخر کارت من برگشتم چون آخر زد به ما بیچی این سر من خود بداشت خورد چشم خورد و اینا. پس 11 تا بخیه این بالا، 7 بخیه اینجا که آثار اون هست. یادبودی شب دوم ما در سوم در کالیفرنیا. پس بباند این گذشت رو ولی هوشنگ یک بار پیش فوت کرد. ولی در حقیقت اگر من متوجه نبودم همون سال 61 فوت کرده بود. مریض بود. رفتیم هم به پونا که فوت کرد تو هاسپیتال. یه
پنسیلین به این زدن. رفتیم بعد رستوران شام بخوریم، نشستم اونجا شام بخوریم، این صورت هوشنگ شد مثل یک مرد 100 ساله، این پوستاش آویزون تمام. گفتم هوشنگ بلند شد. چی بلند شد؟ اولی دادیم گفت پدر قلب بلند شد. بردمش تو بیمارستان هم 5 دقیقه دیرتر برسیم مرده بود. چون که حساسیت داشت به پنسیلین. خوشبختانه این موضوع حل شد و ادامه زندگی بعد دیگه خب خیلی بالا پایین زیاد رفت. همون زندگی شخصی خصوصیت اخلاقی همیشه برنده است، هیچ وقت روی خوش در واقع و واقعا الان دیروز هم متاسفانه یا خوشبختانه اونجور جو رفتیم با آقایان اینجور خاکسترش تو اقیانوس رفتیم و روحش آزاد، بدنش آزاد. واقعا مرسی برای همه که اومدید و فعالیت و دوستی که ادامه کار این فاهم دوست داره. سال 69 ایراج کمی پاتی کرده بود. هوشنگ گفت هاشم، گفت این خسته شد ببرش مسافر. یک هفته بردمش لکتاو و رینو اینا گرده، حالا یادش نمیاد. آره ایراج یادش نمیاد، من یادش میاد. مرسی برای واقع همگی. یارو شالش که این دختر زیبای ما، این دختر مال اینا نیست، دختر متعلق به همه ما هست. فعالیت و زیبایی و کرکترش که نشون داد این اواخر واقعا تشکر میکنم از اینکه عموی تو بود. عمو مندتوریه، دوست چویس این گوشت بین از طرف اون و موفق باشید. مرسی. سلام آقای خانوما، من اسپیچی حاضر نکردم که امروز برای شما شعر بدم، فقط یه تیکه کوچکی از خاطر دوست عزیزم میخوام برای شما در میون بذارم. 1963 که من اومدم آمریکا، 1 ماه بود تو کالیفرنیا بودم. من کالج درس نویسی کرده بودیم، هوشنگم تو همون کالج میرفت، ولی تو کالج نیده بودم. یکی از همکلاسیم گفتش که یه پسر ایرانی دیگه اینجا تو این شهر هستش. اون موقع ایرانی خیلی کم بودن. گفتم کجاست؟ گفت تو دنیز داره آشپزی میکنه. منم اون روز گفتم برم باش آشنا شدم. رفتم نشستم، از اون رستورانا بود که آشپزخونه‌اش جلو بود، اگزیبیشن کیچن بهش میگفتم. رفتم دیدم داره پشت کانر داره تخم مرغا رو ملق میکنه. من نشستم رو کانر بهش گفتم سلام، جواب نداد. دوباره گفتم سلام، برگشت گفت وات. گفتم حالا چی شو، ایرانی یادت رفت؟ خلاصه گفتم من جو هستم و خلاصه با هم آشنا شدیم. از اون بعد دیگه دوستی ما شروع شد و تا روز آخری که خدا اینجا نگرش داشته بود با هم دوست بودیم. خیلی خاطر زیاد ازش دارم. اول رستوران رو با هم شروع کردیم، با هم رستوران باز کردیم، بعدن شعبه های دیگه شد. اون رو به راه خودش، من رفتم رستوران دیگه داشتیم و آخر رستوران که تو هاسیندا بولوار تو لا پونتی بود، اونم بازم با هم بودیم. من دیگه شغلم عوض کردم، ایشون تو همون رستوران بود که دیگه تا اونجای کار کرد. ولی این شخص یه آدم شوخی بود، خیلی با هم خوشی کردیم. یک دفعه دعوامون نشد در این چند سالی که با هم بود، 50 سالی که با هم بودیم. یک دفعه حرفمون نشد با هم. فقط همیشه جوک میگفتیم، لاس وگاس میرفتیم قایق سواری میرفتیم، کیفای زیاد با هم میکردیم. فقط هیچی خاطره به جز خوبی نداریم. یه آقایی بود که خیلی خوشقلب،
پاکترین قلبایی بود که من دیده بودم در اون وقت. برای همه سعی میکرد به همه کمک کنه. گاهی وقت از تاف بازی در می آورد. من تافم. ولی قلبش خیلی بزرگ بود. آقا بود، رفیق بود، دوست بود. برای من مثل برادر بود. I'm gonna miss him. I know I'm gonna miss him. روز آخرم که تو بیمارستان بود، یک هفته قبل است که خدا بگیرتش، خب با هم بودیم. خیلی با هم گفتیم، از خاطرهای قبلی صحبت کردیم، با هم خندیدیم، جوک گفتیم بازم. ولی خدا یه هفته دیگه بردش. از این گل میخوام تشکر کنم. تا دقیقه آخر دستش تو دست ایشون بود. تو هسپتال من بهش گفتم تو هیروی منی و جدا هیرو. آخری ها ایرج، خانم ایرج از این آقا خیلی نگهداری کردن. اینا گلایی هستن که توی دنیا وجود دارن. خیلی تشکر میکنم. خیلی تشکر میکنم ازتون. کلی عزیزم. همینجور باش. خدا تو رو نگه داره. خیلی ممنون. قربون همه. Thank you. I told myself I wasn't going to cry until someone else started crying. I love my Uncle Hoshang with all my heart. I had an extremely... I loved my Uncle Hoshang with all my heart. I had an extremely close relationship with my uncle since childhood. I remember meeting him when I was 3 years old, the day we came to America. He welcomed us into his home with great hospitality and generosity. Can you hear me now? Yes. Okay. I immediately felt close to him. He was genuinely loving and affectionate towards me. As I grew up, our bond grew into even a closer relationship. He was always a positive person who believed in living his life to the fullest. I was always drawn towards my Uncle Hoshang. The relationship that I had with him was more than just, I would say, a typical uncle-niece relationship. I think when I was about 5 or 6, he moved in with us, so we had a lot of special moments together. I could talk to him about anything. He always understood me and welcomed my thoughts and opinions. We shared a common connection of unconditional love towards each other. In my eyes, he was always loving, generous, and genuinely uncensored, which I intensely admired and appreciated about him. You don't always meet people who just tell you what they think and feel. You know, a lot of times people are a little, I guess, held back in what they thought. My uncle would tell you exactly what he thought and what he was thinking, and he never really cared what anybody thought about him, and I think that's what I admired about him the most. I'm thankful that I have many beautiful memories with him. I will hold those memories in my heart. My Uncle Hoshang always believed in enjoying life. That's something he always taught me. He would say, "Buggle, go enjoy yourself, do the things you love." He was a brave man who had a heart of gold. I appreciate, you know, when people thank me for things, you know, that they feel are good that I did, but I don't feel that these are things that, I feel like this is something that people should do for their family. I think it should just be a natural, unconditional commitment that you have to your family. And I don't think I ever treated my uncle beyond the way he treated me. The love that I gave him was the same love that he showed me since childhood. And the love and the bond that we shared, I will keep in my heart always. I'd like to also thank my father for being such an amazing brother.
I respect you so much, and I think everyone in this room does as well. You were truly a good brother, and I really admire and respect you for that. My dad, you know, anytime he would get off work, you know, my dad's in his 70s, anytime he would get off work during the week, I always remember him going to visit my uncle, you know, towards the end. Before that, you know, when he lived with us, even if they had differences, they always loved each other, and they were extremely loyal to each other. And I think that's something very important amongst family, that even, you know, between the differences, you love and cherish that person, because life is not always predictable. I'd also like to thank my mom for teaching me to be a compassionate person and standing by me at the times that were very hard. Towards the last 2 weeks were extremely hard, but I guess God just gave me the strength to get through it, and gave my family the strength to get through it, so thank you. I'd also like to thank Mr. Hoshang and Joe for being great friends to my uncle. I really appreciate that, and I never realized how close you guys were until the last 2 weeks when he was in the hospital. I would just run into them. They would come every day, every other day, and it was very special to me, and I greatly appreciate that. I'd also like to thank everyone for being here today and joining us in this memorial with my family in the celebration of my uncle's memory and his life. Thank you. That's it. Okay, Darya. آشنایی من و هوشنگ، اسم داریوش باختر آشنایی من و هوشنگ طبیعتا از طریق ایرج. ما 13 ساله بودیم، کلاس 5 ابتدایی که با ایرج هم کلاس بودیم و این سالها همش با هم. بنابراین و همون از ابتدای آشنایی ما با خانواده هم خیلی عجیب شدیم. دائم من خونه ایرج نبودم، یا ایرج پیش مامانم بود. مادر من براش حلیم بادمجون میگفتن آقا منصوری من حلیم بادمجون دوست دارن، ایشون اومدن. در هر حال خیلی به هم نزدیک شدیم و من از همون موقع ایرج یه حالت منتور برای من پیدا کرد. من هیچ وقت کتاب دست ایرج ندیدم. هیچ وقت من کتاب دستش ندیدم، ولی همیشه بهترین نمره ها رو می آورد. جالب بود. موقعی که کلاس نه تو نه ایرج به هیچ کدامتون به پاش نمیرسید. ایرج ادعا داشت ولی خب هیچ خلاصه یادش زنده باشه. به محض اینکه تو مدرسه سلطانی با هم میرفتیم، به محض اینکه زنگ میزدن، هوشنگ همیشه کراوات میزد. دبیرستان هم که میرفتیم کراوات میزد، شلوار خیلی قشنگ می‌پوشید. تا زنگ میزدن به دو میدویدی، اولین دوچرخه‌ای که قفل نداشت تو مدرسه سوار میشد میرفت یه کلاب چیز بود، یه باشگاه پینگ پونگ میرفت اونجا 10 تومن میبرد برمیگه 500 خدا شاهده. به نظر من از بزرگزاده از همه اینا قشنگتر پینگ پونگ بازی میکرد. من آرزو داشتم یه روز مثل او بازی کنم. حتی ایرش شاید یه رو نمیشد از من میبرد، ولی خب به هر حال یادش زنده باشه. تقریبا 1 ماه پیش من رفتم و تو بیمارستان دیدمش. ما یه مدیر مدرسه داشتیم اسم آقای اقلیدوس. یه روز آقای اقلیدوس زد تو گوش هوشنگ. همیشه ما اینو به سوز خنده تا برسیم هوشنگ صحبت میشد میخندیم. رفتم پیشش، حالش هیچ خوب نبود. 1 ماه میشه نه؟ رفتم پیشش تا چشم من خورد به چشمش، گفت آقای اقلیدوس یادته؟ گفتم آره. هر وقت ما میرسیم و میراه داستانه آقای اقلیدوس یا مدیر مدرسه بود، خیلی هم بد اخلاق بود، اصلا دوربرش نمیشد رفت و خلاصه همیشه هوشنگ یادش میکرد. یادش زنده باشه که